بسم الله الرحمن الرحیم. خوش اومدید به دارما. دارما جاییه که ما اینجا کارهای سخت رو به آسونی انجام میدیم. امروز میخوایم یه چتبات درست کنیم. چتبات چطوریه؟ الان اینو نگاه کنید. ما مثلا یه سلام بهش میدیم، به ما جواب میده، احوال پرسی میکنه، میگه چجوری میتونم بهتون کمک کنم. من ازش میپرسم مثلا what is your name، من میگه که برونوه، اسمش برونوه، یه همچین چیزی. به این میگن چتبات. یکم حالا شبیه چت جی پی تی، ولی خب این خیلی ساده تره، یه چیز خیلی ساده تریه. میخوایم یه همچین چیزی رو درست کنیم. خب بریم شروع کنیم. این ما امروز بذاریم من این فایل رو اینا رو پاک کنم، چون دوباره میسازیمش موقعی که ترین میشه. ما یه دونه فایل پایتون ترین داریم، خب که تو این ما میایم یه مدل رو میسازیم، آمادهش میکنیم، همه کاراشو آماده میکنیم. یه پردیکت داریم که این پردیکت همون چتباتمونه، که این میاد از اون مدلی که ساخته شده استفاده میکنه، ورودی میگیره بهش میده و خروجی میگیره. تو ویدیو قبلی یه دونه بود کلش، یعنی هم ساختن مدل هم استفاده هم مدل یه جا بود. تو این الان ما دوتا داریم. حالا با ترین شروع میکنیم. ما کلاس رو که یادتون هست دیگه، من همش اینقدر در مورد کلاس گفتم دیگه، همه میدونید. از کلاس استفاده میکنیم، از NLTK استفاده میکنیم. اول بذار من اول این چتبات رو یه توضیح بدم. ببینید چتبات یه رباتیه که همین مدلی که دیدید باهاش احوال پرسی میکنیم، سوال میکنیم ازش، اون چیزایی که حالا بلد باشه بهمون جواب میده. نکته‌ای که الان تو این عکس وجود داره اینه که این هلویی که این بنده خدا فرستاده تبدیل شده به سری عدد، یعنی چتبات عدد میبینه، چون مدل‌های ما هیچ وقت متن کار نمیکنن، همیشه عدده. و جوابی هم که میفرسته باز عدده که حالا های فرستاده. چتبات این مدلیه. خب این چتبات زیر مجموعه NLP. بذارید من یه توضیح در مورد این بدم. Neural Language Processing، یعنی پردازش زبانهای انسانی طبیعی. این دایره بزرگی که میبینید هوش مصنوعی دیگه، آیه این ماشین لرنینگ، این دیپ لرنینگ که ما تفاوت این دوتا رو توضیح دادیم توی ویدیو اول. حالا اگر که بخوایم دوباره ببینیمش، ببینید اینو یادتونه دیگه. یعنی ما توی ماشین لرنینگ خود یه آدم میشه از کدی میزد که فیچر در بیاره بده به مدل، اما تو دیپ لرنینگ این کار نمیکرد. NLP هم میتونه جزو روش‌های متفرقه هوش مصنوعی باشه غیر از ماشین لرنینگ و دیپ لرنینگ، هم میتونه جزو ماشین لرنینگ باشه، هم میتونه جزو دیپ لرنینگ باشه. اگر که فیچر در بیاریم بهش بدیم ماشین لرنینگ میشه، اگر در نیاریم دیتای خام بدیم ازش بخوایم و دیتا ستمون به اندازه کافی بزرگ باشه که این توانو داشته باشه، دیپ لرنینگ میشه. حالا کاری که من امروز دارم میکنم، یعنی چتباتی که امروز ما داریم، من زیر مجموعه ماشین لرنینگه، چون ما یه سری فیچر در میاریم بهش میدیم. اینو من انتخاب کردم به این خاطر که بتونیم درک بیشتری از NLP داشته باشیم و اطلاعات بیشتری به همون بده. بود روش‌هایی که دیپ لرنینگی کار میکرد، اتفاقا نتایجش هم بهتر بود، ولی خب خیلی پیچیده تر میشد و پیچیده تر نمیشد، ساده تر میشد، کدش ساده تر میشد، ولی فهم ما سخت‌تر میشد. متوجه میشید؟ خیلی هم شبیه اون ویدیو قبلی میشد. من خواستم چیزای متفاوت و جدیدی توش بیاد. حالا بریم روی کد. کلاس یه لایبرری ما داریم استفاده میکنیم واسه همون فیچر در آوردن به اسم NLTK. این NLTK یه همچین حالتیه. این آقای اومده کلمات رو داره میده بهش، اینجا نوشته NLP پردازش میشه و یه سری چیزا نمایش داده. کلا این یه لایبرری خیلی قدرتمندیه برای اینکه بتونیم پردازشایی روی کلمات و واژه ها داشته باشیم و از جیسون استفاده میکنیم. جیسون، بذارید من اینو یادتون باشه، جیسون رو همیشه فایلشو با فایرفاکس باز کنید. یعنی فایرفاکس اصلا خیلی قشنگ نشون میده جیسون رو.
ما یه فایل ورودی از نوع جیسون داریم که واسه همین مجبور بودیم که رو جیسون چیز کنیم. حالا این فایل رو من توضیح میدم جلوتر. خب در واقع دیتا ست ماه، این فایل intent.json دیتا ست ماه و اطلاعاتی که ازش استفاده میخوایم بکنیم توی اینجاست. حالا بذار همینجا بگم دیگه. ببینید یه آرایه داریم، خب یه لیست داریم، اینجوری ساده تره، خب که تو هر کدوم یه تهیه برچسب داریم. مثلا اینجا برچسب احوال پرسی، بعد یه سری این پترن ها ورودی هاست، انواع احوال پرسی ها واسه 6 تا دونه گذاشتیم مثلا. خب ما چتباتمون خیلی ساده است. خب و جوابایی که ممکنه به این احوال پرسی ها داده باشه هم اینجا میاد. خب همه اینا اینجوریه. ما 44 تا 44 مدل احوال پرسی داریم، خب که چیزهای مختلفو داره. مثلا من ازش پرسیدم what is your name، یه احوال پرسی داریم که آقا نیم چیه، از اون رفت استفاده کرد و جوابی که مثلا اونجا نوشته بود برونو هم و اینا، اسم این چتباته، اون آورد. در واقع چتباته اصلا نمیدونه کیه، چون توی این جیسون ما اونجا گفته شده که اگه ازت پرسید نیمت چیه، برونو تشخیص، برونو بگو من برونو هم، یعنی یکی از ریسپانس ها مثلا آین برونو بود، رفت آین برونو رو واسه ما آورد. این میشه دیتا ستمون که حالا این لایبرری جیسون رو استفاده می‌کنیم. این پیکل هم مهم نیست، واسه اینه که یه سری آبجکت ها و چیزهایی که داریم رو بریزیم تو فایل که بعد اون پردیکتر بتونه ازش بخونه و به ما نمایش بده. اینا رو، این NLTK رو من میخواستم استفاده کنم، بهم خطا داد، گفتش که آقا این باید اینا رو دانلود کنی. من اینا رو گذاشتم، کار کرد. اینا چیز مهمی نیست. خب حالا میایم جلوتر. بذاریم من اصلا این روش من معمولا اینجوری نیستش، من دیباگ میکنم. با دیباگی بریم که قشنگ همه چی جلو چشمون باشه و ببینیمش. چقدر حالا کند شده. خب این کندیش به خاطر اینی که میره اینا رو دانلود کنه و اینا. خب ما اون فایل intent.json بود که دیتا ستمون بود رو لود میکنیم، میاریمش توی یه آبجکت. ببین الان همش اومد اینجا هست. خب ببین همه رو برداشت آورد اینجا که ما داشته باشیم و بتونیم باش کار کنیم. بعد یکی از چیزایی که یعنی مهمترین چیزی که ما از اون NLTK داریم استفاده میکنیم لمتایزره. لمتایزر، وردنت لمتایزر ریشه یابی میکنه، یعنی ما کلماتمون رو ریشه یابی میکنیم، اون ریشهش رو پیدا میکنیم. و در بذارید من اینجا یه تصویری هم واسش داشتم. ببینید یه مفهومی داریم استمیج که میاد این چیز میکنه، میبره کلمات رو. مثلا مشترک بین اینا چنجه و بدون ای میاد میذاره. ولی وقتی لمتایزیشن میکنیم، در واقع ریشه یابی میکنیم، میاد چنجینگ رو میذاره چنج، همه اینا رو میذاره چنج، چون میدونه ریشه این کلمات چنجه، یعنی درک داره از اون زبان. و این همش توی اون NLTKه. خب ما در واقع اینجا پس ببینید فیچر در آوردیم دیگه، یعنی کلمات ورودی رو تبدیل کردیم به یه سری کلمات دیگه که مدلمون ساده تر ترین بشه. فرض کن مدل اگه این نبود، مدل ما باید اینو میفهمید، اینو میفهمید، اینو میفهمید، اینا همه رو میفهمید، خودش میفهمید که رابطهشون بینشون چیه. از دیپ لرنینگ بود داده خام میدادیم، خودش باید اینا رو در می آورد. اما خب اینجا نه، اومدیم واسه اینکه مدلمون کوچیک‌تر باشه و دیتا ستمون هم دیدید که خیلی کوچیک و جمع و جور بود، اصلا دیتا ست بزرگی نبود مثل اون سی پارتن که ویدیو قبلی. خب خیلی دیتا ستش بزرگ بود، دیتا ست کوچولو و جمع و جوریه. پس ما مجبوریم به مدلمون این مدلی کمک کنیم که ساده تر تشخیص بده کلماتو. خب ببین ما اینجا میایم اون فایل جیسانی که لود کردیم، دونه دونه این هر اینتنت میشه یه دونه از اون 44 تا دیگه. اینجا هر یه دونه از اینا یه اینتنت میشه. بعد میایم اول توکنایز، مثلا این هایدر، اینو میایم توکنایزش میکنیم. این کار ساده ایه. این
تبدیلش کرد به یه لیست دوتایی از های و در، به همین سادگی. بعدش میایم دونه دونه شونو لمتایزش میکنیم، همشون هم حروف کوچیک میکنیم، حروف بزرگ نداشته باشه. خب ببین الان چجوری میشه این لمتایز این دوتا. خب از های و در خب خودشون کلمات ریشه ای هستند، در نتیجه نیازی نیستش که چی میگن، نیازی وجود نداره که خیلی ریشه شو در بیاره، همونا رو برگردون. خب ما چیکار میکنیم؟ یه سری کلمات داریم. خب هر کلمه‌ای که پیدا میکنیم میزیم توش، یعنی یه لیستی از کلمه. الان دوتا شد. خب بعدش چیکار میکنیم؟ این داکیومنت همین اینه، یعنی هر یه دونه از اینا میشه یه داکیومنت. خب هر یه دونه از این اینتنت ها اینجا میایم میگیم آقا فقط فرق این داکیومنت با اون چیه؟ فرقش اینه که دیگه ببخشید عذر میخوام، ببینید هر یه دونه از اینا رو، هر یه دونه پترن رو واسهش یه داکیومنت میسازه. میاد میگه های و در مربوطن به احوال پرسی گریتینگ، هاو آر و یو مربوطن به این. اینا رو دونه دونه جدا میکنه میذاره. الان مثلا نگاه کنید اومد گفت های و در کلماتش اینه، تگش گریتینگه، احوال پرسی. بعد میایم جلو، اینجا میگه که توی ما یه چیزی هم داریم تگ، یعنی این تگ ها هم جدا داریم نگه میداریم. خب که بفهمیم چه تگ. میگه اگه اون تگی که الان توش هستیم توی این مجموعه تگ هایی که ما داریم الان خالیه، خب نبود، بیا اضافهش کن. الان ببینید تگز ما دیگه یه گریتینگ توش هست. میریم سراغ بعدی هاریوه، دوباره گریتینگه. خب هاریو 3 تا شد، ببینید قشنگ این جلو هم گذاشته 3 تا. بعدش ریشه یابی کرده. حالا اینا شانسن کلمات همشون خودشون ریشه است. خب اصلا آینجی نداره، فلان نداره، ریشهش خودشه. تعداد کلمات ما ببینید اینجا چند تا شد 5 تا. اون دوتا که داشتیم 3 تا اضافه شد. بعدش خب یه داکیومنت جدید درست شد. باز ببینید الان ما داکیومنتی که داریم 2 تا گریتینگ داریم، یعنی به ازای هر کدوم از اینا یه داکیومنت جدا داریم، ولی اینتنت دیگه اضافه نمیشه چون گریتینگ وجود داشت. خلاصه این کارا رو انجام میده. میاد اینجا و ما چی داریم اینجا؟ یه سری کلمات داریم. چقدر شد؟ 591 کلمه داریم. تگامون باید 44 تا باشه. 43 تا 43 تا. داکیومنت هامون 121. خب این کلماتی که ما داریم مخصوصا چون ریشه یابیشون کردیم قطعا یه سریاشون تبدیل شدن به ریشه هاشون و تکراری توشون زیاده. خب الان چند تاست؟ 591. خب ما اینجا یه کاری میکنیم، اون تکراری هاشو خارج میکنیم ازش. میشه چند تا؟ حالا چجوریشو الان توضیح میدم. میشه 242 تا، یعنی اون 591 شد 242 تا. خب ما اومدیم اینجا از چی استفاده کنیم؟ از ست خاصیتش چیه؟ بذار من اینجا یه تصویر داشتم. آره ببین لیست، خب لیست تکراری توش میتونه قرار بگیره. ببین ما اینی که اینجا داشتیم لیست بود، کلماتی که داشتیم انواع لیسته. خب بعد تکراری توش میتونه باشه، مثلا میتونیم بهش بگیم آقا پنجمی تو بده، توش مفهوم داره پنجمی. خب ولی ست اینا نداره. خب و تکراری هم میپذیره و ترتیب توش مهمه، ولی تو ست نه. تو ست چون تکراری نمیتونه باشه دیگه ترتیب هم معنی نداره، اصلا این چیزا رو نداره. خب ما اینجا اول میایم این کلمات رو، اون 591 رو تبدیل میکنیم به ست، میشه 200 چند تا بود؟ 242 تا. بعد چون بعدن میخوایم با این به صورت لیست کار کنیم دوباره میریزیمش توی لیست، ولی خب خیالمون راحت این لیست تکراری نداره. همین کارو واسه تگ ها هم میکنه. تگ ها چی بود؟ مثلا گریتینگ و فلان و اینا. تگ ها خب تکراری نداره، تعدادش هم 43 تا میمونه.
اصلا ما میتونستیم این کارم نکنیم. ولی حالا اگر یه وقتی اشتباه میکردیم بعد توی جیسانمون تگ تکراری میذاشتیم، این جلومون رو میگرفت که ما تگ تکراری داشته باشیم. این تگا در واقع همون دسته‌بندی هامونه دیگه. اینا رو میریزیم تو فایل که بعداً موقع پردیک بتونیم استفاده کنیم با این پیکه. خب اینا رو ریختیم تو فایل. الان این فایلاش اینجا ایجاد شده. من یه رفرش اگه بزنم، چرا نمیاد خودش؟ ببینید این دوتا فایل رو اینجا ساخته. خب حالا ما چی کار میکنیم؟ میایم برای هر داکیومنت، اصل کار ما رو داکیومنت هست، یعنی ورودیامون این مدلیه. میایم یه ایکسی میشه، ایکس میدونید ما همیشه مدلامون یه ایکس ورودی داره و یه وای خروجی. اینجا میخوایم ایکسامون رو درست کنیم. میایم برای تمام کلمات، بذارید من اینو اول درست کنم بعد بهتون نشون بدم. یعنی بگم بیاد اینجا. ببینید ما 242 تا کلمه منحصر به فرد داشتیم بعد از ریشه یابی دیگه. خب الان اینجا داکیومنت ما کلمه هاش های و در بود. خب درسته؟ اینجا نگاه کنید این همه صفر داره، یه دونه اینجا یک داره. بذارید ما ببینیم که های کلمه چندمه. میگیم ورد ایندکس. واسه این ما داریم از لیست استفاده میکنیم. مثلا اگه ست بود ایندکس نداشت 57. خب الان x 57 اینجا x که تولید شده، اینجا میگیم x 57 رو به ما بگید چیه. x 57 رو رفته یک کرده، یعنی همه رو صفر گذاشته، x 57 رو یک کرده. خب حالا اون یکی کلمه در بود که خب اینو مثلا کپیش کنم. میگیم ورده. ورد در چند میگه 28. خب حالا میریم ببینیم که x 28 هم یا یک کرده. چرا اینجوری گذاشتم؟ x 28 هم پس اومده به ازای، یعنی ورودیمون اینجوریه که همش صفره به جز اون کلماتی که مشخص شده. ورودی ما شده عدد، یه عدد خیلی بزرگ، یه سری اعداد خیلی بزرگ که فقط اون چیزایی که استفاده شده یک میشه. یعنی 242 تا عدد داریم که اکثرش صفره، یه سریاش یکه. طراحی ورودی ما الان این شکلیه. خب بعد اینو خب ما یه دونه ترن یه دونه ایکس چه نداریم، این یه دونه ایکس رو میذاریم بعد ایکس های بعدی رو هم میذاریم. حالا وایمون چیه؟ وایمون عددی میشه که اون تگ داره. یعنی ما الان تگ گریتینگ اینجا 2 4 فکر کنم باید وایمون بشه 4. بذار ببینم که مطمئن شیم. 3 شد. 3 چون از 0 شروع میشه، یعنی 0 1 2 3 4 3 دیگه در واقع 4می میشه. خب اینا رو دونه دونه میسازیم ورودیامونو و میایم اینجا میرسیم به مدل. خب ببینید اینجا اولش همش 3 اینا، بعدش 40 اینا. هی با توجه به اینکه ما چون تو داکیومنتامون تو جیسان ورودیمون اینجوری بود که دونه دونه این پترنا رو میدیم، ببینید پشت سر هم اینا همه میشن گریتینگ دیگه. درجه تو ترین هم اینجا 3 3 3 3 3 بعد دوره بعدی. خب حالا میریم مدلمون رو بسازیم. اینجاش یه دقیقا عین از اینجا بعدش خیلی شبیه همون ویدیو قبلی میشه، ویدیو شماره 1 که مال CNN بود. فقط یه ذره فرق داره دیگه، ما CNN نداریم مثلا اینجا. مدلمون رو میسازیم از نوع سکوئنشال که من حتی سکوئنشال رو حالا دوباره یه توضیح بدم. یه مدل فانکشنال داریم، یه مدل سکوئنشال. فانکشنال شما میتونستید
هر مدلی که خواستید در بیارید. این خیلی خوب ساده است، فقط این تهش دوتا عوض شده. مدل‌های پیچیده تر بره این ور چند تا بشه بعد برگرده دوباره. خب ولی سکونشال نه، هر لایه وصله به لایه بعد. ما هم الان چون ساده است کارمون، خروجیمون یه دونه است، ورودیمون هم یه ورودی داریم به ازای یه خروجی داریم به ازای هر ورودی. خب سکونشال میریم، اذیت نمی‌کنیم خودمون. لایه اولمون یه 128 تاییه. اینا تو ویدیو قبلی دیدید قشنگ دیگه. خب تعداد ورودیامون چند تاه؟ تعداد ورودیامون رد کنم. خب تعداد ورودیامون به تعداد کلمات دیگه، یعنی هر ایکس ما 242 تا صفر احتمالاً و یه تعدادی یک اون وسط داره. خب یعنی 242 تا عدد داره که اکثرش صفره، یه تعدادی یک. خب پس به تعداد کلمات میشه. خب رلو استفاده کردیم. رلو ها من گفتم کلن اکتیویشن ها اینجوری هن که میان اعمال میشن روی خروجی اون لایه، یعنی خروجی این لایه که تموم شد خروجیش میاد رو اکتیویشن اعمال میشه. خب رلو هم کارش اینه آقا زیر صفر اگه بود صفرش کن، بالای صفر بود خودشو بذار. خب من عکس اکتیویشن رو تو این قبلی داشتم، بذار اکتیویشن ها رو بگم بد نیست. ایناش ببینید یه ما حالا نودی داریم، هر نود ببینید ما اینجا 128 تا از اینا داریم. خب اکتیویشن رو خروجی هر کدومش اعمال میشه. ما اکتیویشنمون اینجا الان رلوه تو لایه اولمون، پس زیر صفر اگه بیاد هر جوری پارامتر هر جوری باشه که نتیجه بشه زیر صفر اونو حذف میکنه. بعد اینجا دراپ اوت رو داریم. دراپ اوت هم ویدیو قبلی گفتم، باز دوباره میگم. ببینید دراپ اوت بذار پیداش کنیم. ایناش دراپ اوت میومد یه سری نودها رو حذف میکرد که اوورفیت پیش نیاد. خب ما یه چالنجی اینجا داشتیم، خاطرتون اگه باشه من اینا چون تو ویدیو اول گفتم، تو ویدیو دوم هم اشاره کردم، حالا باز میگم. ببین اینجا مدل یک رو داریم که از همه بهتره چون درسته اشتباه داره ولی فهمیده قضیه چیه. مدل دو که هیچی داغونه. مدل سه دیگه اوورفیت شده. الان مثلا دیتای جدید بدیم احتمالاً درست تشخیص نمیده چون حفظ کرده دیتا رو. ما واسه اینکه داتا رو حفظ نکنه یه دراپوت 50% گذاشتیم روش. خب تو این لایه بعدی 128 رو کردیم 64 تا کوچیکش کردیم، دوباره رلو روش استفاده کردیم، دوباره یه دراپوت 50 تا و تهش اومدیم به تعداد اون کلاس، به تعداد دستبندی هامون دیگه، مثلا اون گریتینگ فلان اینا که 43 تا بود به تعداد اون خروجی داریم. فعال سازشیه صاف مکس. خب صاف مکس رو من اینجا صاف مکس اینجوریه که مثلا فرض کن 43 تا عدد بهت میده، هر کدوم بیشتر بود اونو میاره. مثلا سومی بیشتر بود میگه 3، چهارمی بیشتر بود میگه 4. خب این میشه صاف مکس. یعنی ببین اکتیویشن اینجا به جای اینکه رلو باشه صاف مکس، اینجا یه لیستی از مثلا 43 تا عدد میده. خب این نگاه میکنه هر کدوم بزرگتر بود ایندکسشو میده، مثلا میگه پنجمی بزرگتر بود، اینجا 5 برمیگرده. خب حالا کامپایل میکنیم مدلمون رو. لاس رو که بهتون گفتم کاریاش نداشته باشید. اپتیمایزر آدام که محبوب منه و ما اینجا دنبال دقتیم دیگه که دقت این وای هایی که به دست میاریم بالاتر باشه. من یه چیزی اینجا استفاده کردم خیلی جالبه، اونم اینه که ما تو ویدیو قبلی مثلا فرض کن میگفتیم 10 تا ایپاک کار کنه. خب اینجا رو دارم توضیح میدم. تو ویدیو قبلی میگفتیم 10 تا ایپاک کار کنه. اون آخرین ایپاک هر وضعیتی داشت اون میشد وضعیت ما. خب اما الان اینجا یکم متفاوته. توی این ما اومدیم گفتیم آقا تو خروجی رو این مدل چک پوینت هر ایپاک که تموم میشه توجه میکنه به اینکه این چی داره بهش میگه. ما آقا گفتیم تو بریز توی مدل دات h5 اینجا فکر کنم پاک کردم رفت. خب
حالا دوباره میسازیم ساخته میشه. یه فایل با model.h فایل درست کن، بریز اونجا مدل ما رو. خب بعد گفتیم فقط بهترین رو انتخاب کن، بقیه رو بزن بره. خب حتی اگه میخواستیم بقیه رو نگه داریم، اینجا باید مثلا یه پترنی بهش میدادیم، میگفتیم اولی رو بذار 1، دومی 2. حالا ما اینجا شاید بعدا مثلا لازم شد بهتون بگم، ولی خیلی نیازی نیست. گفتیم رو به چی توجه کن؟ به لاس. ما اینجا دیتای ولیدیشن نداریم. اگه دیتای ولیدیشن داشتیم مثلا این میشد ول لاس، اصلا پیش‌فرض خودش هم ول لاسه. خب اگه مانیتور نذارید تو این حالت میره دنبال ولاس میگرده پیش‌فرضش و مثلا خطا میده، میگه ولاس وجود نداره. ولی ما چون حالا اینجا میدونیم که و دیتای ولیدیشن نداریم، در نتیجه بهش میگیم ما ولاس استفاده. مودمون رو گفتیم مین. میدونید که لاس هرچی کمتر باشه بهتره. اگه مثلا اینجا ما میومدیم به جای مانیتور لاس میگفتیم اکیوریسی، اینو باید میذاشیم مکس، یعنی بهش میگفتیم که اونی که بزرگتره بهتره. داریم اینجا توصیف میکنیم که بسته کدومه که ذخیره کنه. ورباس رو باید 1 بدیم که یه سری توضیحات بهمون بده، یعنی بهمون نمیگه کدومو اصلا داره ذخیره میکنه اینا. بعدش اینجا میریم دیگه فیتش میکنیم. گفتیم آقا این ایکس هامون رو دادیم، وای هامون رو دادیم، تعداد ایپاک 200 تا، کالبک هم که از این استفاده کن. خب بریم ببینیم چی میشه. این داره شروع میکنه. چون مدلمون کوچیکه، دیتا ستمون کوچیکه، خیلی سریع ایپاک ها رو داره میره جلو. الان به ایپاک 770 200 تموم شد. این مدل ما ترین شد. ببینید لاس داریم، اکیوریسی داریم، دقیقاً هر ایپاک هم 2 میلی ثانیه کلا زمان برده. خیلی مدلمون کوچیکه، همه چی کوچیک و جمع جوره. و خب من الان چیزی که باید بهتون نشون بدم، ببینید بذار من اینجا سیوینگ رو پیدا کنم. ببینید این ایپاک اول ذخیره شد چون قبلش چیزی نبوده. خب ایپاک دوم اومده لاس ما بهتر شده، این از این کوچیکتر از اینه، در نتیجه ذخیره کرده. هی همینجوری لاسا کوچیک شده و این ذخیره کرده تا ایپاک 12. ببین این لاسش از این اینم باید ذخیره میکرد. نه این مال همون قبلیه فکر کنم. آره اینم باید ذخیره میکرد. حالا اینجا نمیدونم چرا عجیبه. تا یه جایی هی همش بهبود پیدا میکنه. مثلا اینجا لاسش اینه، این الان بزرگتره، چون بزرگتر از اونه در چیز ذخیره. من فکر کنم اینو کردیم اکیوریسی، نه درست. خب چون از اون بزرگتره در چیز ذخیره نکرده. یعنی بذاریم آخری که این نگاه آخرین به ما ایپاک 196 اون مدل هر جوری ساخته شده اون ذخیره شده. ما ایپاک 200 رو دیگه انتخاب نکردیم، ایپاک 196 رو انتخاب کرده و ذخیره کرده توی مدل دات اچ. یعنی این مدل دات اچ مون حاصل اون 4 تای آخر بهتر نشده که بخواد اونا رو ذخیره کنه، لاسش بهتر نشده. خب حالا میریم پردیکت. ببین تا اینجا ما دیگه کار سخت رو انجام دادیم دیگه. پردیکتش اصلا خیلی چیز خاصی نداره، ولی حالا من میگم. ببین این پردیکت ما یه سری کد داره که میاد اون فرمه رو میاره بالا و نشون میده و اینا. 3 تا چیز اصلی داره، 4 تا. ببین یکی این که گفته این دکمه رو هر وقت زد دستوری که اجرا میکنی سند باشه. این سنده حالا میره مسیج رو در میاره فلان و اینا. این 3 تا مهمه واسه ما. کلین آپ امج، بقیهش دیگه رسالت این ویدئو نیست در واقع. خب کلین آپ، این کلین آپ چیکار میکنه؟ بذار اصلا چه اینجوری میکنم من یه دیباگ کنیم اینو ببینیم دقیقا چه اتفاقی میفته. الان من اینو خب بیاد بالا، چرا انقدر کند میاد بالا؟ من درگیر چیه؟ حتی تنسورفلو چون پشتش یه ذره اومد اینجاست. این من اصلا یه های یه هاریو بفرستم
واسه اینکه بیشتر مشخص شه هالیو بیشتر میتونه به ما کمک کنه. خب مسیجمون اینجا اومده هالیو، بهش میگیم کلین اپ کن. کلین اپ چیکار میکنه؟ کلین اپ میاد ها و آر و یو رو از هم جدا میکنه. خب بعد پردیکت چیکار میکنه؟ میاد میگه این هالیو مال چه تگیه؟ تگ 3 دیگه، گریتینگه. خب گریتینگ اونور دیدیم 3 بود. خب اینا رو میره از همون فایل‌ها پیدا میکنه، همون فایلایی که تو محل قبل ساختیم. خب بعد پیش بینی هم البته میکنه. حالا میرم اینا رو جدا جدا توضیح میدم. بعد این بعدیش چیه؟ گریتینگ 3 تا خروجی داشت، 3 تا ریسپانس داشت. شانسی میره بینشون یکی رو پیدا میکنه به اون نمایش میده. بعد اینجا آورد یه تشکر کرد که ازش سوال کردیم و اینا. خب ما بریم ببینیم اینا چی جوریه. ببینیم اصلا همین 3 تاست. این دف ها، من اینا بگم یه وقت شاید کسی، این دف توی پایتون تابه است. یعنی ما اینجا یه تابه ساختیم، کدهاش اینجاست. این یه تابه است، کدهاش ایناست. یه تابه است، هر تبی که میاد جلو میره زیر مجموعه اون میشه دیگه. خب این میاد توکنایز بود مرحله قبلی انجام دادیم، اونو انجام میده، بعد ریشه یابیش میکنه. حقیقا همون کارهایی که مرحله قبلی فیچر در آوردیم این برام باید انجام بدیم دیگه. نمیشه تو ورودیای واسه ترینمون یه کاری انجام بدیم بعد موقعی که میخوایم بهش بگیم که آقا بیا به ما جواب بده اون کارو نکنیم. اون مدل بدبخت اونجوری ترین شده، اینجوری هم باید ازش سوال بپرسیم دیگه. نمیشه خارج از معلما، خارج از کتاب نمیان سوال بپرسن که نگاه میکنن تو کتاب چی بوده، چی یاد دادن، همونو میپرسن. ما باید همین کارو کنیم. کلمات رو ریشه یابی میکنه و جدا میکنه. بعد میاد پردیکت تگز. پردیکت تگز میاد اون ایکسی بود که میساختیم که میومد کلمات رو توش پیدا میکرد، اونا رو 1 میکرد بقیه 0. اونا انجام میده. بعد پردیکت میدیم بکنه. پردیکتمون خب یه آرایه از آرایه چون تو ورودیامون داشتیم، اینجا هم باید همون مدلی داشته باشیم. بعد اونم یه آرایه به ما میده، دوباره مجبوریم بگیم ما 0 رو میشو بده چون ما یه دونه دادیم، اینم یه دونه میده ولی از نوع آرایه. اینجا یه نامپای آی مکس داره که این کارش چیه؟ ما تو ترینمون صاف مکس داشتیم میومد بزرگترین رو برمیگرد. اینجا به ما چون یه آبزون اصلا چیز هست دیگه، یه چیزی بپرسم ازش که بیاد اینجا وایسه. اینجا نه، برو جلو. خب اینجا وایای ما رو ببین، 43 تا عدد به ما داده که عدداش این مدلیه. خب این NPI Max میاد مال نامپایه. نامپای هم حالا خودتون برید بخونید، یه کتابخونه خیلی قویه توی پایتون که ما یه چیز خیلی کوچیکش داریم استفاده. تو این آره میاد به ما میگه که آقا کدومشون بزرگتره از بقیه. چی برمیگرده اینجا؟ 3 برمیگرده. یعنی اون اعدادی که ما داشتیم، عدد 4مین عددش بزرگتر بود از بقیه، همونو برمیگرده. یعنی ما میفهمیم پیش بینیمون چیه. حالا گت رسپانس چیکار میکنه؟ گت رسپانس هم میاد گریتینگی که اینجا انتخاب شده رو پیدا میکنه، بین اون جواباش با این رندوم چویس یکیشون رو انتخاب میکنه. خب بذارید ما بیایم اینجا ببین این چیه. این 3 تا میاد. خب این رندوم چویس چی کار میکنه؟ از این 3 تا یکیشو برمیگردونه. خب الان چون رندومه من اجرا کنم احتمال داره این نیاد تو جواب، یه چیز دیگه بیاد. خب همین دیگه تمومه دیگه. این چی میشه؟ چت بات ما خیلی ساده بود، از نوع ماشین لرنینگ بود. یه دوره کنیم. از نوع ماشین لرنینگ بود چون ما بهش فیچر داریم میدیم و کارم میکنه دیگه، همه چیزش اوکیه. خیلی ممنون، امیدوارم مفید بوده باشه. خداحافظ.